نمایشگاه CIB توی شنزن چجوریه؟ به اونجا نمیرسه ولی این راست ببین بهتون نشون بدم چی داره. البته این پلن فقط لوازم آرایشی بهداشتی نیستش، حتی برای دندونا هم اومده اینجا تو نمایش شرکت کرد. اینم لامینت که دندوناتون سفید و خوشگل می‌کنه. درجه بندی اینا بهتون میگم 17 پرو 17 پرو مکس. پشتر من ببین لایو فروشی توی چین خیلی چیز خوبی هستش. بیا جلو. 3 نفر توش هستن. برای 3 نفر هم داره وقت میذاره. همینجوری داره نان استاپ صحبت میکنه. واقعا اینا پول در نرن که میخواد در بیاره. این غرفه رو نگاه کنین. فکر میکنین برای مصره؟ نه. این غرفه از سوریه اومدن. محصولات سوری گذاشتن اینجا. یعنی من اینو دیدم اصلا کلکام ریخته بود. خب نگاه کن چیا گذاشتن. یه جورایی انگار بازار تور اینجا گذاشتن. یعنی همین که نمایشگاهه، همین که اینجا میشه خرید و فروش انجام داد. قسمت قشنگ نمایشگاهه. برج شنزن. دقیقاً پشت سر ما. یه ارتفاع خیلی بلندی هم داره. نگاه کنید چینی‌ها تو لایو فروشی چقدر قویان. هدف از این ویدیو من این بودش که می‌خواستم سبک جدیدی از فروش رو براتون بذارم. به نظرتون این در آینده چقدر میتونه تو ایران باب بشه؟ نظرتون حتما برام کامنت بکنید. یه نظر دیگه هم راجع به نمایشگاه اینجا بهم بدید.